قسمت سوم، بحران ایدئولوژیک، ایمانی که از دست رفت. دهه 1980 آغازگر فروپاشی آرام اما گریزناپذیر شوروی بود. این سقوط نه تنها نتیجه فشارهای خارجی و اقتصادی بلکه حاصل بحرانی عمیق در باورهای مردم بود. آرمانهایی که روزی پایه زندگی شوروی‌ها بودند اکنون دیگر معنای خود را از دست داده بودند. اما چگونه یک جامعه از ایمان به ایدئولوژی به شک و سپس به بی‌اعتمادی کامل رسید؟ دروغ‌هایی که آشکار شدند. الکساندر معلم تاریخ در حومه مسکو میگوید هر روز در کلاس‌ها از عظمت انقلاب اکتبر و دستاوردهای کمونیسم میگفتیم، اما وقتی برای خانواده‌ام غذایی پیدا نمی‌کردم این حرف‌ها بی‌معنا می‌شد. در این دهه اطلاعات بیشتری از دنیای خارج وارد شوروی شد. جوانان و بزرگترها از طریق برنامه‌های رادیویی غربی و نشریات مخفی با حقایقی روبرو شدند که مدت‌ها از آنها پنهان شده بود. آنها فهمیدند که شرایط زندگی در غرب بسیار بهتر از تبلیغات رسمی است. وقتی این واقعیات با تجربه روزمرهشان مقایسه می‌شد، صف‌های طولانی غذا، کمبود کالاهای اساسی و سرکوب‌های شدید، نتیجه چیزی جز ناامیدی نبود. صدای موسیقی آزادی. آندری، دانشجوی ادبیات در سن پترزبورگ، به شب‌هایی اشاره می‌کند که با دوستانش در زیرزمین‌های تاریک جمع می‌شدند تا موسیقی راک گوش دهند. صدای پینک فلوید برای ما نمادی از آزادی بود. انگار آنها از دل ما حرف می‌زدند. موسیقی راک، فیلم‌های هالیوودی و حتی شایعات کوچک درباره سبک زندگی در غرب دل‌های جوانان شوروی را تسخیر کرد. دیگر کسی به آرمان‌های سوسیالیستی به چشم حقیقت مطلق نگاه نمی‌کرد. ادبیات در برابر سرکوب. سرکوب دولتی همچنان ادامه داشت، اما نویسندگان و هنرمندان بیش از همیشه جسارت نشان دادند. کتاب‌هایی مثل مجمع الجزایر گولاک نوشته سول لژینستین مخفیانه دست به دست می‌شد. ایرینا، کتابداری بازنشسته، می‌گوید گاهی مجبور بودم کتاب‌ها را در میان جلدهای دیگر پنهان کنم. اگر مأموران می‌فهمیدن کارم تمام بود. این مقاومت‌های کوچک نشانه‌ای از تحولی بزرگ بود. مردم دیگر به ایدئولوژی رسمی باور نداشتند و به دنبال حقیقت‌های جدید بودند. بازگشت به معنویت. همزمان با ضعف کمونیسم، دین که سالها سرکوب شده بود بار دیگر جای خود را در میان مردم پیدا کرد. کلیساهایی که روزی خالی بودند دوباره پر شدند. دیمیتری، کشیشی در حومه کیف، میگوید مردم برای دعا و شنیدن حرفهای امیدوار کننده می آمدند. آنها به چیزی نیاز داشتند که جای خالی ایمان از دست رفتهشان را پر کند. این بازگشت معنوی محدود به مسیحیت نبود. یهودیان و مسلمانان و دیگر اقلیت‌ها نیز به بازسازی هویت‌های خود پرداختند. این جنبش‌ها واکنشی بود به حکومتی که سالها تلاش کرده بود دین را از زندگی مردم حذف کند. بی‌اعتمادی به رهبری. مردم نه تنها به ایدئولوژی بلکه به رهبران خود نیز بی‌اعتماد شدند. فساد مالی و زندگی اشرافی مقامات حزب تضادی آشکار با فقر عمومی داشت. مارینا، پرستاری از نووسیبیرسک، میگوید شبها کار میکردیم تا نانی بخریم، اما مقامات در ضیافت‌هایشان غذاهایی میخوردند که حتی اسمشان را هم نمیدانستیم. این بی‌اعتمادی به رهبران ضربه‌ای مهلک به پایه‌های نظام بود. جنبش‌های اعتراضی. در این دوره اعتراضها نیز قوت گرفتند. کارگران در لهستان تحت رهبری لخ والسا اتحادیه‌ای به نام همبستگی تشکیل دادند که الهام بخش سایر کشورها شد.
حتی در شوروی نیز جرقه های اعتراض به چشم می‌خورد. سرگئی دانشجوی مهندسی میگوید ما میدانستیم که ممکن است دستگیر شویم، اما دیگر چیزی برای از دست دادن نداشتیم. این اعتراضها هرچند کوچک نشان دهنده تغییری عمیق در ذهنیت مردم بود. آنها دیگر نمی ترسیدند. پایانی نزدیک. دهه 1980 با سقوط دیوار برلین و آغاز فروپاشی بلوک شرق به پایان رسید. شوروی دیگر نمی توانست بقای خود را حفظ کند. ایمان مردم به کمونیسم از بین رفته بود و آنها آماده ورود به عصری جدید بودند. در قسمت بعدی به سالهای پایانی شوروی خواهیم پرداخت. زمانی که گورباچوف تلاش کرد تا با اصلاحات گلاسنوست و پروستوریکا این امپراتوری در حال فروپاشی را نجات دهد. آیا این تلاش ها کافی بود؟ یا اینکه شوروی دیگر راه بازگشتی نداشت؟